زویا من دلم داره شور میزنه. بگو ببینم چه خبر شده. مامان من خونه رو ترک کردم. زویا خانم یه خبر، عروس طبقه پایین خونه رو ترک کرده. چی؟ اون خانومی که اسمش زویاست از خونه قهر کرده و رفته. دروغ که نمیگی؟ نه، خودم شنیدم. وقتی رفتم پایین شنیدم که شوهرش داره در این مورد حرف میزنه. خب منم شنیدم. برو به کارت برس. به چی فکر میکنی؟ هیچی. از اینکه زویا قهر کرده و رفته خوشحال شدی؟ چطور با خوشحالی من مشکلی دارین؟ اومدی؟ رئیس گفت به محض اومدن بری اتاقش، کار مهمی داره. این چیه؟ استعفا نامه قربان. بشین. گفتم بشین. بله. کار دیگه ای پیدا کردی؟ نه. پس دلیلش چیه؟ راستش خسته شدم. میخوام استراحت کنم. استراحت کنی؟ آقا اشر میخواد استراحت کنی؟ از کی تا حالا برای استراحت استعفا میدن؟ خب برو مرخصی. نمیخوام برای شرکت درد سر بشم. میتونی خفه بشی؟ برگرد سر کارت. برو و برای 1 هفته درخواست مرخصی بنویس و بیار. نمیری؟ چرا به من نگاه میکنی؟ برو. و یه چیز دیگه، قبل رفتنت یه حرفمو به خاطر بسپار. هفته بعدی وقتی از مرخصی برگشتی دیگه نمیخوام قیافت اینجوری باشه. من همون اشر سرحال و پر انرژی سابقو میخوام، همونی که پر تلاشه. حالا برو. باشه. استعفا میدم، میخوام استراحت کنم. مامان من با دوستان میرم. شما نمیخواد ماشین رو بفرستین تا اینجا بیاد؟ قراره با دوستات بری یا اینکه با اشر؟ آخه چرا باید با اشر برم؟ به من راستشو بگو. دارم با دوستان میرم.
اگه میخواستم با اشر برم حتما بهتون میگفتم. شما به من اعتماد ندارین؟ رباب؟ چی شده؟ این دیگه چه جور رفتاریه؟ با رفتاری که شما با من دارین چی؟ میدونین همه دوستان منو مسخره کردن و گفتن مامانت بهت هیچ اعتمادی نداره؟ عزیزم من معذرت میخوام، ولی نمیدونم، فکر کردم که من با اشر میخوام برم بیرون و قراره به شما دروغ بگم؟ چطور میتونین همچین فکری بکنین؟ خب من معذرت میخوام. چرا گفتین خاله شهناز تماس بگیره؟ برای اینکه بیشتر خجالت زده بشم مامان؟ نکنه به خاله شهناز گفتین که من به حرفاتون گوش نمیدم؟ مامان حداقل یه بار با هم تماس میگرفتیم. واقعا معذرت میخوام، نمیدونم چم شده بود عزیزم. من یه تصمیمی گرفتم. دیگه نمیخوام دانشگاه برم. و اگه بخواین پافشاری کنین مامان، اون وقت کاری با خودم میکنم که دیگه فرصت عذرخواهی نداشته باشین. رباب یه لحظه وایسا، درو باز کن. زویا، کجا میری؟ میرم تو اتاقم. میخوام باهات حرف بزنم. جنید، من الان اصلا حوصله حرف زدن ندارم. لطفاً. جنید، بهت که گفتم اصلا حوصله حرف زدن ندارم. پس چرا اصرار میکنی؟ این مشکل راه حلی نداره. برو باهاش شاشتی کن و برش کردن، اون همسرته. من که بهش نگفتم برو. خودش با پای خودش رفته و خودش هم باید برگرده. من چیکار کنم؟ دارم بهت میگم برو رازیش کن و برش کردون خونه. بابا اگه دلش بخواد خودش برمیگرده. یه جوری داری حرف میزنی انگار به زور باهاش ازدواج کردی. اشهر، چیه؟ تو هم میخوای چیزی بگی؟ بگو، تو هم بگو. داداش نیومدم چیزی بگم، اومدم که بپرسم حالا میخوای چیکار کنی؟ نمیدونم. رباب، ببخشید وسط حرفتون اومدم. نه اشکالی نداره. میخوام ازتون یه خواهشی بکنم. باشه بگو. زویا رو برگردونین خونه به خاطر من. راستش من میخوام باهاش حرف بزنم، بهش توضیح بدم اونجوری که فکر میکنه نیست و داره اشتباه میکنه. منم با خودتون میبری؟ دیگه میرم، مامان منتظرم. رباب، زویا، بله بابا. اشر کی برمیگرده؟ چرا شما مادر و دختر به هم اشاره میکنین؟ نه، فکر کنم تا 1-2 روز دیگه برگرده. مگه نه زویا؟
ای بابا، چی شد یهو؟ ببینم حالش خوبه. نکنه با اشر دعوا کرده. نه، من ازش میپرسم. زویا، میخوای چی کار کنی؟ اگه بابات یه وقت چیزی بفهمه عصبی میشه. باید همه چی رو بهش بگیم. نه مامان، الان نه. برای بعضی تصمیم‌ها نباید دیر کرد. باید به بابات بگیم، بعداً بفهمه عصبانی میشه. آخه مامان، اگه بخوایم به بابا چیزی بگیم بعد خودش میره از اشر میپرسه. قاعدتاً باید همین کار رو بکنیم. اگه نریم ازش بپرسیم اون وقت با خودش فکر میکنه که ما عین خیالمون نیست. فقط چند روز دیگه. زویا، تو منتظر چی هستی؟ داری به این فکر میکنی که اشر واقعا میاد دنبالت؟ بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. رباب، یه نفر از طرف من داره برات نامه مینویسه. اون میخواد کاری کنه که عشق تو به نفرت تبدیل بشه. و تقریبا هم تونسته با این کاراش موفقم بشه. تو قبلا خیلی منو دوست داشتی، ولی الان ببین، خودتو نگاه کن. اما تو این نامه یه چیزو درست نوشته رباب. این که من واقعا دوست دارم. رباب؟ چرا آماده نیستی؟ مگه قرار جایی برم؟ نمیخوای دانشگاه بری؟ نه. چرا؟ مگه دیروز بهتون نگفته بودم که دیگه قصد ندارم دانشگاه برم؟ رباب لطفاً لج نکن. بگو چی میخوای؟ میخوای برم جلوی دوستت ازت معذرت خواهی کنم؟ اینجوری خوبه؟ تا که دوباره پیش دوستام شرمنده بشم. شما همینو میخواین؟ و بعدش بگن مامانشو مجبور به معذرت خواهی کرده؟ نه مامان، من دیگه هیچ وقت پامو دانشگاه نمیذارم. اینجوری نگو عزیزم. من هنوز خیلی برات آرزو دارم. میدونم این آرزوها براتون خیلی مهمه. خوشحالی خودتون، ناراحتی خودتون و چیزایی که دوست ندارین. من دقیقا کجای زندگیتونم؟ تو همه زندگی منی. من به جز تو کیو دارم؟ من برای همین اینقدر به فکر تو هم. اگه من برای شما مهم بودم پس باید هم به فکر من و هم به فکر خوشحالی من می بودین. اما نه، من براتون مثل پرنده ایم که به قیمت خیلی زیادی خریدینش. شما خیلی مراقبش هستین، به فکر آسایش و راحتیش هم هستین، ولی اونو توی یه قفس بزرگ نگهش داشتین. چرا به این فکر نمی کنین که خوشحالیش بیرون این قفسه، نه داخل قفس؟
من تا امروز تو رو مجبور به هیچ کاری نکردم. آره، ولی دست و پامو که بستین. من تصمیم خودم رو گرفتم. از این به بعد دیگه دانشگاه نمیرم. دیگه هم نمیخوام راجبش حرفی زده بشه. خونه میمونم تا شما با هم دیگه بخوریم. خداحافظ. شما عقلتون رو از دست دادین. اون با پاهای خودش رفته، اون وقت میرین که برش گردونین؟ مامان میدونین کی اینا ازش خواسته؟ کی خواسته؟ رباب خواسته. چی؟ آره؟ من باور نمی کنم. آره عمه، فری راست میگه. منم میخوام باشون برم. فریو درک میکنم چون خواهر شوهرشه، ولی تو چرا میری؟ یه سری سوء تفاهم هست که خودم باید بهشون توضیح بدم. تو نیازی نداری چیزی رو بهش توضیح بدی. اون به اشر علاقه داره چون همسرشه، پس باید به حرفاش اعتماد کنه. مامانم هم بابامو خیلی دوست داشت، یادتونه؟ اعتمادشون چی شد؟ بینشون شایسته خانم اومد و همه محبت و عشقشون تموم شد و رفت. تو کجا و شایسته کجا؟ تو چرا خودتو با اون مقایسه میکنی؟ تو بین زویا و اشر قرار نگرفتی. اون زویاست که بین تو و اشر قرار گرفته. و اشفاق، اون زهرا رو دوست داشت، علاقه هم به شایسته نداشت. هنوزم که هنوز زهرا رو دوست داره. و اشر، اون تو رو دوست داره. من اینو خوب میدونم. باشه، من قبول دارم. من متوجه هم هرچی شما میگین کاملا درسته. اما همه اینا رو یه طرف بذاریم. این واقعیت وجود داره که بین زویا و اشر یه رابطه ای هست و به خاطر من رابطه‌شون خراب شده. من نمیخوام همین جوری که ما داریم امروز از شایسته خانم بد میگیم، فردا هم یکی پیدا بشه که از من بد بگه. شما چرا درکم نمی‌کنین؟ خواهش میکنم. عمه، ما خونه زویا نمیریم. ازش میخوایم بیاد بیرون. اشر و زویا خودشون با هم حرف بزنن. زن و شوهر باید بتونن به هم دیگه فرصت بدن تا اینطوری همه سوء تفاهماشون رو از بین ببرن. لطفاً عمه، راضی بشین. لطفاً. سلام زویا. علیک سلام. بشین. حالتون خوبه؟ چطور میتونم خوب باشم؟ من میدونم که خیلی اذیت شدین. منم خیلی اذیت شدم وقتی شما و اشر ازدواج کردین. اما من خودم رو تغییر دادم و الان به اشر هیچ حس و علاقه‌ای ندارم. نمیپرسین چرا؟ چرا؟ چون شما تو زندگی اشر خیلی اهمیت دارین. من نمیخوام بین شما و اشر قرار بگیرم. خیلی وقت قرار گرفتی. میدونم که به حرفای من نمیتونی اعتماد کنی. واقعا؟ اگه تو جای من بودی اعتماد میکردی؟ نمیدونم، ولی
حتما به حرف اشر گوش میدادم. شما هم گوش بدین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. پس من دیگه میرم. شما و اشرم به هم حرفاتونو بزنین. به حرفای منم فکر کنین. خداحافظ. تو با هم قهری؟ آدم با کسی قهر میکنه که باهاش رابطه داشته باشه. بین من و تو که دیگه ارتباطی وجود نداره. ولی تو همسر منی. دیشب یه نگاهی به عقدنامه‌مون انداختم و به یاد آوردم که تو همسرمی. از نظر تو همسر بودن اینطوریه؟ ربابو فراموش میکنم. دوست داشتنشم فراموش میکنی؟ تلاشمو میکنم. کاش بهم دروغ میگفتی. انقدر دروغ میگفتی که بی خیالت میشدم. متوجه میشدم که دروغ میگی، ولی حداقل به این دل خوش بودم که تو زندگی برات اهمیتی دارم. تو میتونستی امروزم بهم دروغ بگی، اما نه اشر. تو نمیتونی از دوست داشتنت به رباب دست بکشی، همونطور که من نمیتونم از دوست داشتنت دست بکشم. اشتباه از تو نیست. در واقع اشتباه از منه. شاید من کاری کردم که رباب دوست داشتنی شده و منو که یه زمانی دوستم داشتی از چشمت افتادم. و اون خانوم امروز اومده اینجا و داره تلاش میکنه که منو تو رو آشتی بده. اینجوری که بیشتر برات دوست داشتنی شده، نه؟ بهم یه فرصت دیگه بده لطفاً. باید یه فرصت دیگه بهت بدم. آره تو حق داری، مخصوصا وقتی تو از خیلی اشتباهات من گذشتی. منم باید بگذرم، نه؟ اما امکان نداره. من نمیتونم انقدر مثل تو شجاع و صبور باشم اشر. حتی اینم نمیتونم تحمل کنم که تو کنارم باشی، اما برای من نه.
میدونی مامان، زویا بازم نخواست برگرده. این موضوع خوشحالم کرد. چرا اینجوری شدم؟ من که اینجوری نبودم. چقدر بده این که از به هم ریختن زندگی یکی دیگه انقدر خوشحال شدم. مامان نکنه مثل شایسته خانم شدم. نه خیر، تو خیلی خوبی، خیلی خوب. شنیدی چی گفتم؟ ولی اصلا نگران نباش، خودم برات یه آدم خوب پیدا میکنم تا باهاش ازدواج کنی. ازدواج؟ چی دارین میگین؟ آره ازدواج. من الان ازدواج نمی کنم. اگرم بخوام فقط با اشر، نه کس دیگه ای. بین شما و زویا یه جنگ بزرگ پیش اومده. تا حالا به عواقبش فکر کردین که چه اتفاقی میفته؟ تو جنگ همیشه یکی میبازه و یکی برنده میشه. اما این جنگ نتیجه‌ای نداره. هر جنگی یه نتیجه‌ای داره، ولی این چطور ممکنه که شما به هیچ نتیجه‌ای نرسید؟ خب تو که دوستشی، بهش بفهمون. غرورش باعث میشه تصمیم اشتباه بگیره. راست شما با بیخیال نشستن دارین به غرورش صدمه میزنین. اون برای چیزی لج کرده که اصلاً وجود نداره. خودتونم میدونید که این وسط یکی هست و اونم ربابه. بعد میگین که اصلا وجود نداره. یعنی تو هم فکر میکنی که... من چی فکر میکنم؟ شما فکر نمیکنین که این تنها دلیلش باشه؟ زینب، ببین تو منو میشناسی، دوستشی، اونم میشناسی، ولی بازم این حرفا رو میزنی؟ من میشناسمتون، برای همین اومدم پیشتون که شما پیش قدم بشین و این سوء تفاهمو از بین ببرین، وگرنه مسئله بزرگتر میشه. زویا، میشه حرف بزنیم؟ سوال شخصی نمیپرسم. میخوای بریم بیرون؟ حالت خوب میشه؟ مامان ازت خواسته؟ نه. من حالم خوبه جنید. اما تو آخه... نمیخوام جایی برم. گوش کن. امین خوش احوال بود، برای همین من صبونه درست کردم. ببینین اگه خوشتون نیومد براتون یه چیز دیگه بیارم. میرم چای بیارم. رباب، بشین لطفا. نمیتونم بشینم،
باید برم داروی عمه رو بدم و چاییم دم کنم. میخوام باهات حرف بزنم. ولی من نمیخوام. فقط 2 دقیقه باشه. خب من میدونم در موردم چی فکر میکنی. میدونم همین که از یه طرف ادعای دوست داشتنتو میکنم و از یه طرف دیگه میرم زویا رو راضی میکنم. یعنی یا تو رو بازی میدم یا زویا رو. ولی واقعیت اینه که من به گفته تو پیشش رفتم. میدونستی؟ من فقط تو رو دوست دارم رباب. و خوب میدونم که تو هم منو خیلی دوست داری. مگه نه؟ باید برم. رب میخوای با رباب حرف بزنم؟ فایده ای نداره. حتی وقتی باش تماس گرفته بودی خیلی ناراحت شده بود. ولی یکی باید باش حرف بزنه مگه نه؟ این درست نیست که همینجوری دانشگاه رو ول کنه. چی کار کنم؟ به زورم نمیتونم بفرستمش. عصبانی میشه. من میگم یه سر برو دانشگاهشو با دوستاش حرف بزن. شاید حرف اونا رو قبول کرد. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. رباب، حال مامان اصلا خوب نیست. بریم پایین. بریم. شما برین منم میام. شما دوتا کجا میرفتین؟ حال عمه خوب نیست مامان، برای همین اومد دنبالم. خب فریو صدا میزد. الان اصلا وقت این حرفا نیست. لطفاً من باید برم. میری یا زود برمیگردی؟ فهمیدی؟ من انقدر بهش فهموندم خسته شدم، ولی اون اصلا نمیخواد بفهمه. ولی آخه تا کی؟ شما باید بالاخره یه تصمیمی بگیرین مگه نه؟ آره درست میگی، در عشق سوء تفاهم به وجود میاد، ولی باید اون سوء تفاهم رو هم از بین برد. خب باشه، من باهاش حرف میزنم. با کی میخوای حرف بزنی؟ زویا تویی؟ گفتم با کی حرف بزنی؟ اون
اشر بود؟ آره. زینب تو باهاش تماس گرفتی؟ نه زویا، من تماس نگرفتم. چون تو جواب ندادی با من تماس گرفت. ببین زویا، من دوستتم و نمیخوام که تو این وضعیت اذیت بشی. نه چه اذیتی؟ هیچی نشده، من خوبم. زویا، از کی تا حالا اذیت شدن رو دوست داری؟ میدونی زینب، دوست داشتن خودش یه جور اذیت شدنه. من اینا رو از عاشق شدن یاد گرفتم. باید همه چی رو تحمل کنی و اذیت چی، ولی نذاری طرفت اذیت بشه. بیخیال. ساعتو دیدی؟ فکر کنم ازت سوال کردم. منم شنیدم. بهت گفته بودم زود بیای. آره، گفته بودین. پس چرا دیر کردی؟ مامان، عمه پایین مریضه، موندم تا کمکش کنم. عمه مریض بود یا یکی دیگه اونجا بود؟ یعنی چی؟ یعنی تو به بهونه این که عمه مریضه پیشش موندی تا باش फिर राह के कांटे क्या देखें, टूटे वादे क्या देखें। मैं धूप जली तू आग बना, जब सांवल मेरे मोड़ मोहार चले, हम दिल की बाजी हार चले। सजना ओ सजना, एक चोट पड़ी और ठेस लगी, मेरे सोने पिया मैं हार गई, तेरे प्यार की छाया रूठ गई, मैं धूप चली मनवार गई, मनवार गई। तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान, मैं तेरे बिन जीना नहीं, रांझना साजना बेलिया, तेरे बिन जीना नहीं। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.